تقریباً همه ما تصور خاصی داریم از اینکه یک زندگی خوب باید چه شکلی باشه. ما به دنیا میایم، رشد میکنیم، مدرسه میریم، سعی میکنیم رشته خوبی قبول شیم و کار خوب پیدا کنیم و ساعتهای زیادی از عمرمون رو صرف کار کردن میکنیم. چرا؟ آیا همه این تلاش ها برای داشتن یک زندگی خوب نیست؟ اما این زندگی خوب چیه؟ چه ویژگی هایی داره؟ مهمترین ویژگی یک زندگی خوب اینه که منحصر به فرده و مخصوص خود شماست. به هیچ عنوان نباید زندگی خوب دیگران رو با چیزی که توی ذهنتون دارید مقایسه کنید. مثلا برای یک فرد برونگرا زندگی خوب یعنی توانایی رفتن به سفرهای مختلف با دوستا، آشنا شدن با دیگران و دستیابی به هیجانهای رنگارنگ. اما شاید برای یک فرد درونگرا رفتن به سفرهای تک نفره و داشتن کلکسیونی از کتابهای مختلف تعریف یک زندگی خوب باشه. یه نفر با پول حالش خوبه، اما یکی دیگه دوست داره بتونه تحصیلات عالیه داشته باشه تا زندگی خوبی رو تجربه کنه. یکی از مهمترین چیزهایی که برای داشتن یک زندگی خوب باید در نظر بگیریم اینه که شما تو ساختن زندگی چه خوب باشه چه بد تنها نیستید و همه بار ساختن یک زندگی خوب روی دوش شما نیست. اینکه شما کجا به دنیا بیایید، چه خانواده و فرهنگی داشته باشید، چه جامعه‌ای داشته باشید و حتی تو چه مقطعی از تاریخ باشید، همه روی میزان داشتن یک زندگی خوب تأثیرات مستقیم دارند. شاید گاهی برای داشتن یک زندگی خوب لازم باشه با شرایط ناخوشایند کنار بیایید یا تاب‌آوری بالایی داشته باشید تا اوضاع روحیتون خوب باشه. شاید هم گاهی تلاش چندانی نیاز نباشه. برای همینه که میگیم زندگی خوب برای هر کسی منحصر به فرده. داشتن یک زندگی خوب برای فردی که تو قحطی و جنگه شاید به اندازه داشتن یک سرپناه امن باشه و برای یک نفر دیگه آرزوی سفر به کره ماه. پس اصلاً نقش محیط و جامعه رو نباید دست کم بگیرید. اصلاً زندگی خوب میتونه همیشگی هم نباشه. هر کدوم از ما ممکنه تو مقطعی از زندگی آرامش و رفاه داشته باشیم و برعکس تو مقاطعی از زندگی چالش‌هایی داشته باشیم که برای حل کردنش به مشکل بر بخوریم. شرایط خوب و بد تو زندگی ما دائمی نیست و همیشه همه چیز بر وفق مراد ما نیست. ما فقط میتونیم تلاش کنیم تا جای ممکن زندگی رو برای خودمون قابل پیش بینی کنیم. همین. قدم اول برای داشتن یک زندگی خوب خودشناسیه. تا زمانی که ندونیم کی هستیم و چی میخوایم، چطور میتونیم زندگی خوبی بسازیم؟ چرا وقتی روش‌های مشخصی برای شناخت خود وجود داره، این کار رو با آزمون و خطا انجام بدیم؟ ما میتونیم با خودشناسی پی ببریم که همسر ایدئالمون چطور شخصی باید باشه. چرا باید با صرف هزینه مالی، زمانی و عاطفی به این موضوع پی ببریم؟ اگه قدم به قدم اهدافمون رو با شناخت خودمون و ایدئال هامون پیش ببریم، زندگی خوب برای ما تداوم بیشتری داره. در واقع خودشناسی نقشه راه ماست برای داشتن یک زندگی خوب. مشکلات و سختی ها همیشه تو زندگی همه افراد وجود داره. بدون شک هر چقدر هم که بگردیم نمیتونیم فردی رو پیدا کنیم که از هر نظر رضایت کاملی از زندگی داشته باشه و همه چیز برای آرامش و خوشبختی او فراهم باشه. اما چیزی که اهمیت داره اینه که در پس تمام این مشکلات بتونیم روحیه و امید خودمون رو حفظ کنیم و مسیرمون رو ادامه بدیم. درسته که دنیا گاهی به ما سخت میگیره، اما تو همین سختی ها هم میشه به دنبال نقاط روشن و خوشبختی های کوچیک بگردیم. زمانی که اونا رو پیدا کنیم مطمئن باشید که زندگی طعم دیگه‌ای پیدا میکنه و میتونیم معنای واقعی زندگی رو درک کنیم. در واقع گاهی به حدی تو خواسته هامون غرق میشیم که فراموش میکنیم چیزهای کوچیک زیادی وجود داره که میتونیم ازشون لذت ببریم.